تغییرات مالیاتی سال 2025-26 قسمت دوم. نرخ مالیات بر عایدی سرمایه برای دارایی‌های غیرملکی به ترتیب از 10% به 18% و از 20% به 24% افزایش پیدا کرده. قابل توجهه که نرخ مالیات بر املاک بدون تغییر باقی مونده. همچنین مقدار معافیت سالانه عایدی سرمایه در سال مالی 2025-26 به 3000 پوند کاهش پیدا کرده. توجه داشته باشید که این معافیت در سال مالی 2022-23 12300 پوند در سال بوده. در مورد تغییرات مالیاتی استمپ دیوتی باید اعلام بکنم که این مالیات شاهد تغییرات مهمی بوده که به ویژه خریداران بار اول و کسانی که املاک با قیمت پایین‌تری را خریداری می‌کنند تحت تاثیر قرار داده که این تغییرات به این صورت بوده. آستانه معافیت مالیاتی یعنی مبلغی که میتونیم برای خرید ملک بدون پرداخت مالیات پرداخت بکنیم از 250000 پوند به 125000 پوند کاهش پیدا کرده. خریداران بار اول قبلا تا مبلغ 425000 پوند از پرداخت مالیات معاف بودند که این سقف اکنون به 300000 پوند کاهش پیدا کرده. به این معنی که در خرید ملک به ارزش 425000 پوند شخص باید 6250 پوند مالیات پرداخت بکنه. حداکثر قیمت خرید که شامل تخفیف مالیاتی بر خریداران بار اول میشه به 500000 پوند برگشته که این مبلغ قبلا 625000 پوند بوده. توضیحات کامل در مورد تغییرات مالیاتی کنسل تکس رو میتونید توی کپشن مطالعه بکنید و اگر در این موارد از ما سوالی داشتید حتما با من تماس بگیرید.